فرض کنیم یه محدوده پربارش داریم و در عین حال یک محدوده با بارش سالانه کمتر و چون می‌خوایم هر دوی این مناطق به یک اندازه توسعه پیدا کنند و آب هم یکی از ارکان‌های اصلی توسعه محسوب میشه، بخشی از آب منطقه پربارش رو انتقال میدیم به منطقه مقصد. اما آیا الزاماً این روش و این نوع از نگاه به منابع آبی درسته؟ سلام. تو ویدیو قبلی در رابطه با وضعیت آبی ایران، تعریف آب، جغرافیای ایران و همینطور نهادهای درگیر در حوزه مدیریت منابع آبی ایران صحبت کردیم. و پیشنهاد می‌کنم اگه اون ویدیو رو ندیدید از طریق لینکی که داخل دیسکریپشن هست یا همین بالا ظاهر میشه یه نگاهی به اون ویدیو بندازید تا بتونید درک بهتری راجع به مسئله پیدا کنید. همه ما اینو خوب میدونیم که وجود آب تو هر محدوده‌ای باعث آبادانی اون محدوده میشه. و هر شهر و منطقه‌ای هم به شدت وابسته به وجود آبه. چرا که مسئله شرب شهروندان و شکل‌گیری صنعت کشاورزی بدون وجود منابع آبی اتفاق نمیفته. حالا جدای از بحث تامین آب شرب که نکته کلیدی برای حضور شهروندان توی نقطه است، مسئله توسعه صنعت و کشاورزی که موجب رشد اقتصادی هم بشه بدون وجود منابع آب کافی اتفاق نمیفته. و به همین دلیله که جوامع انسانی تو طول تاریخ همیشه به دنبال پیدا کردن راه‌های مختلفی برای رسیدن به منابع آبی بودن. از حفر چاه و ایجاد کانال‌های آبی بگیرید تا تغییر مسیر رودخانه‌ها و یا راه‌حل‌های مدرن‌تری مثل شیرین‌سازی آب شور دریا و سدسازی. اما یکی از راه‌هایی که ما می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم انتقال آب از نقطه‌ای به نقطه دیگه است. بعد از شروع بحث می‌خوام یه نکته روش تاکید کنم. اینکه ما به هیچ عنوان مخالف 100% روش‌هایی که وزارت نیرو برای تأمین و رسوندن منابع آبی به نقاط فعالیت جمعیتی استفاده میکنه نیستیم، بلکه بحث ما افراط در استفاده از این روش هاست که منجر به تشدید بحران آب میشه. اما همونطور که گفتم موضوعی که میخوام راجعش صحبت کنیم انتقال آب از نقطه‌ای به نقطه دیگه است. تو ویدیو قبلی گفتیم که ایران در مدار جغرافیایی قرار داره که بهش میگن کمربند بیابانی دنیا و همین مثلا باعث شده که ما جزو 40 کشور کم آب دنیا باشیم و میانگین بارندگی سالیانمون نزدیک به 250 میلیمتر باشه. اما این به این معنی نیست که تمامی استان‌های کشورمون میانگین بارندگیشون در همین مقداره، بلکه ما استان‌هایی مثل یزد، سیستان و بلوچستان و خراسان جنوبی رو داریم که بارندگی سالیانه اونها زیر 120 میلیمتره و در عین حال استانی مثل گیلان رو داریم که بارندگی سالیانه‌اش نزدیک به 912 میلیمتر. و با نگاه به نقشه میتونید بفهمید که بخش مرکزی و شرقی کشور ما میانگین بارش سالانه کمتری نسبت به میانگین کل کشور داره. به همین خاطر که طی دهه‌های گذشته سعی شده با ارائه راه‌حل‌های مختلف کشور رو از لحاظ دسترسی منابع آبی به تعادلی برسونند و صنعت و کشاورزی هم تو این محدوده‌ها رشد پیدا کنه. طرح‌هایی مثل شیرین‌سازی آب دریا، حفر چاه عظیم برای رسیدن به آب‌های ژرف و در عین حال انتقال آب از نقطه‌ای به نقطه دیگه که همین انتقال آب منجر به بروز مشکلات زیادی شده که احتمالاً در رابطه با اون شنیدید. اما صحبت ما در رابطه با یکی از طرح‌های انتقال آبیه که مطرح شده اما هنوز اجرایی نشده. یعنی طرح انتقال آب از دریای خزر به فلات مرکزی ایران. مطالعات این طرح از دی ماه 1389 آغاز شده و هدف اصلی اون تامین آب شرب و صنعت برای 5 شهر مشخص درون استان سمنانه. یعنی شهرهای شاهرود، دامغان، سمنان و مهدیشهر و همینطور گرمسار. اون هم از طریق شیرین‌سازی آب شور دریا و انتقال اون از استان مازندران به سمت این 5 شهر. میزان آبی که انتقال پیدا میکنه 222 میلیمتر مکعب در ساله که مقدار مورد استفاده برای هر شهر متفاوته. همونطور که گفتیم هدف تأمین آب شرب و صنعت که برای 4 شهر میزان تأمین کمبود آب به صورت 100% و برای گرمسار این میزان 0. و به لحاظ صنعت هم برای 4 شهر شاهرود، دامغان، سمنان و گرمسار میزان تأمین کمبود آب صنعت 50% و برای مهدیشهر این میزان به 15% میرسه. افق طرح هم سال 1425 یعنی 30 سال است. مسیر خط انتقال لوله آب با جانمایی تأسیسات شیرین‌سازی تو منطقه گوهرباران استان مازندران واقع در حدود 6 کیلومتری غرب نیروگاه نگاه شروع میشه و به سمت جنوب و با گذر از مزارع کشاورزی به طول 6 کیلومتر ادامه پیدا میکنه و در ادامه با طی مسیر 25 کیلومتری به نزدیکی بخش شرقی شهر ساری میرسه و بعد از اون
35 کیلومتر دیگه مسیر خودش به سمت جنوب ادامه میده تا منطقه گلپل برسه و از اونجا هم با طی 12 کیلومتر و گذر از دامنه ارتفاعات تا سراحی ولیلا ادامه پیدا میکنه. این مسیر تا نزدیکی دکل مخابراتی پلسفید به اندازه 16 کیلومتر دیگه طی میشه و از جنوب شهر پلسفید 39 کیلومتر دیگه به سمت نزدیکی چشمه روزیه حرکت میکنه و با گذر از میان کوهها به مهدی شهر میرسه و از اونجا انشعابات خط لوله انتقال آب تا رسیدن به 4 شهر دیگه ادامه پیدا میکنه. این نکات رو به خاطر داشته باشید. حالا بیایید راجع به وضعیت 5 شهر هدف تو سال 1395 که سال شروع طرح هستش صحبت کنیم. استان سمنان از لحاظ مساحت هفتمین استان کشور محسوب میشه و جمعیت اون طبق سرشماری نفوذ مسکن سال 1395 نزدیک به 702,360 نفره که جمعیت 5 شهر هدف توی این طرح 90% جمعیت کل استانه. بیشتر مساحت این استان تو اقلیم گرم و خشک قرار داره و همین مثلا باعث شده که میانگین بارندگی سالیانه کمتری رو نسبت به کل کشور داشته باشه با آب‌های سطحی کمتری هم تو این استان جاری باشه. همین دو نکته باعث شده که استان برای اینکه منابع آب مصرفی خودش رو تامین کنه رو بیاره به استفاده از سفره‌های آب زیرزمینی. در واقع 93.5% از منابع آبی خودش رو از طریق سفره آب زیرزمینی تامین میکنه و 6.5% اون رو از منابع آب‌های سطحی که این حجم از برداشت باعث شده که سالانه 7 متر از سطح سفره‌های آب زیرزمینی کم بشه. از این منابعی که استفاده میکنه 85.9% رو برای کشاورزی، 4.4% رو برای صنعت، 9.5% رو برای شرب و 0.2% رو هم برای مصارف دیگه مورد استفاده قرار میده. پس ما با استانی مواجه هستیم که اقلیم گرم و خشکی داره، منابع آبی کمی داره و در این حال جزو 11 استان کم جمعیت کشوره. و به خاطر اینکه منابع آبی خودش رو از سفره‌های آب زیرزمینی تامین میکنه، باعث شده که سطح این سفره‌ها 7 متر به صورت سالانه کمتر بشه. و به خاطر این شرایطی که داره به دنبال راه حل‌هایی برای تامین منابع آبی خودش و راه حل مشکلش رو هم شیرین‌سازی آب شور دریای خزر و انتقال اون 5 شهر هدف که قبلا بهش اشاره کردم میدونه. حالا با تمام این توضیحات باید چند تا سوال اساسی در رابطه با این طرح بپرسیم. اول، میزان آب مورد نیاز برای 5 شهر هدف تو زمینه شرب و صنعت دقیقاً چقدر؟ دوم، دقیقاً قراره چه صنایعی تو نقاط مقصد بارگذاری بشه؟ سوم، آیا این طرح اصلاً از لحاظ اقتصادی توجیه پذیره؟ چهارم، چه خطراتی تو مسیر خط انتقال لوله آب برای شهرها و روستاها و محیط زیست اون محدوده وجود داره؟ و در عین حال سوال پنجم باید این باشه که آیا با توجه به منابع آبی کشور اجرای این طرح درسته یا باید راه حل‌های دیگه‌ای ارائه بشه؟ بر طبق سندی که شرکت توسعه منابع آب و نیروی ایران برای این طرح ارائه داده، میزان آب مورد نیاز برای شرب این شهرها 45 میلیون متر مکعب در ساله که از این میزان 8% برای مهدی شهر، 23% برای سمنان، 16% برای دامغان و 53% مربوط به شاهروده و گرمسار هیچ نیازی نداره. و میزان آب مورد نیاز برای صنعت هم 369 میلیون متر مکعب در سال محاسبه شده که باید این نکته رو در نظر داشته باشید که میزان تأمین آب برای این بخش متفاوته و 4 شهر به صورت 50% و برای یک شهر 15% که اگر این مقدار رو از کل آب مورد نیاز برای بخش صنعت کم کنیم، مقدار آبی که قراره تامین بشه 163.5 میلیون متر مکعب در سال که از این مقدار 5.5% برای مهدی شهر، 29% برای سمنان، 25% برای گرمسار، 21.5% برای دامغان و 19% هم متعلق به شاهروده. حالا طبق همون سند نیازی که برای صنعت تعریف شده برای 4 دسته صنایع مختلفه. دسته اول صنایع سبک با نیاز آبی 158 میلیون متر مکعب در سال. دسته دوم صنایع سنگین با نیاز آبی 27 میلیون متر مکعب در سال که شامل 5 واحد فولاد میشه. یعنی فولاد کویر دامغان که موجوده، فولاد شاهرود که نیاز داره تا احیا بشه و 3 واحد فولاد جدید که قراره ساخته بشه. دسته سوم شامل صنایع پتروشیمی میشن که ایجاد 2 واحد تولید اوره و آمونیاک پیش بینی شده که در مجموع نیاز آبیشون 24 میلیون متر مکعب در سال. و دسته چهارم صنایع معدنی با نیاز آبی 160 میلیون متر مکعب در سال. این نکات رو گفتیم. حالا بیایید بپردازیم به مسئله توجیه پذیری اقتصادی طرح. مرکز پژوهش‌های مجلس در رابطه با این طرح تو سال 93 گزارشی رو منتشر کرده تا بررسی این طرح بپردازه و تو بخش برآورد شاخص اقتصادی طرح، یعنی نسبت هزینه به فایده، اعلام کرده با توجه به محاسبات انجام شده توسط مشاور طرح
قیمت تمام شده انتقال و شیرین‌سازی 1 متر مکعب آب در این طرح 42873 ریاله و بر اساس همین عدد و محاسبات دقیق تمام هزینه‌ها و فایده‌ها، شاخص اقتصادی نسبت هزینه و فایده طرح 53 صدمه که این یعنی عدم توجیه پذیری اقتصادی این طرح. در واقع این عدد نشون میده که اگر سرمایه گذاری برای این طرح انجام بشه، نصف سرمایه شما برمیگرده و نصف دیگه اون کاملا ضرر خواهد و این مسئله باعث میشه انگیزه‌ای برای بخش خصوصی وجود نداشته باشه تا بخواد توی این طرح سرمایه گذاری کنه. تا اینجا میزان نیاز به آب رو تو بخش‌های مختلف گفتیم، صنایعی که قرار بارگذاری بشن رو هم گفتیم و توجیه پذیری اقتصادی طرح رو هم مشخص کردیم. حالا بیایید راجع به مطلبی صحبت کنیم که به شدت مهمه، یعنی تأثیر خط انتقال لوله آب بر محیط زیست استان مازندران. طول خط لوله انتقال آب تقریباً 454 کیلومتره که نزدیک به 7% ابتدایی اون از دل زمین‌های زراعی استان میگذره و در ادامه نزدیک به 50 کیلومتر رو داخل جنگل‌های هیرکانی طی می‌کنه و صحبت از تقریبا حداقل 40 هکتار از جنگل‌های هیرکانیه. اونم جنگل‌های هیرکانی که طی 5 دهه گذشته مساحتش از 3 میلیون هکتار رسیده به 1.5 میلیون هکتار. طبیعت زیبایی که به خاطر منحصر به فرد بودنش تو یونسکو ثبت شده و محل زندگی گونه‌های مختلف جانوری. حالا شاید پیش خودتون بگید درست محیط زیست و طبیعت اهمیت زیادی داره، اما مسئله توسعه اقتصادی و رشد صنعتی هم خیلی مهمتره و بهتره ما با عدد و رقم و فکت آمار با هم دیگه صحبت کنیم، چون که نهایتاً مشکل قطع درختان رو میشه با درختکاری تو مقیاس جنگل و مراقبت بهینه از اون حل کرد و نباید به خاطر این مسئله جلوی طرح‌های اقتصادی رو گرفت. خب اینطور نیست. تو سال 1397 جهانیفر و همکاران مقاله‌ای رو ارائه دادن تحت عنوان ارزش استفاده از خدمات اکوسیستم جنگل چقدر است و این مسئله رو مطرح کردن که اگر جنگل‌ها رو یک اکوسیستم در نظر بگیریم، این اکوسیستم به صورت سالانه داره خدماتی مثل حفاظت از آب، حفاظت از خاک، تثبیت کربن، جذب مواد مغذی، تصفیه آب، جذب آلودگی هوا و امکان گردشگری رو ارائه میده که ارزش این خدمات برای ذخایر جنگلی مازندران در حدود 14 میلیون و 500 هزار دلار که برای هر هکتار برابر با 6731 دلار. پس ارزش 40 هکتار از جنگل‌های هیرکانی برابر با عددیه که روی صفحه مشاهده می‌کنید. و مسئله فقط قطع درخت نیست و راه حل قطع درخت کهنسال هم درختکاری نیست. در کنار اون مسیر خط لوله انتقال آب از کنار بیش از 100 روستا و چند شهر عبور میکنه که در صورت نشت آب در هر نقطه‌ای کل زیست اون محدوده به خطر میفته. خطری که ممکنه تبعات اون غیر قابل جبران باشه. اما در کنار تمام نکاتی که تا الان در رابطه با این طرح گفتیم، یه نکته بسیار مهم در رابطه با تمام طرح‌های انتقال آب وجود داره. اونم نوع نگاه اشتباه ما به منابع آبی کشوره. تصور عامه بر اینه که چون منابع آبی درون یک استان جاری هستند و یا وجود دارد، پس متعلق به همون استانه و باید مدیریت منابع آب هم به صورت استانی باشه. در صورتی که این مسئله کاملا غلطه و مدیریت منابع آب باید در سطح حوزه‌های آبریز صورت بگیره. و اگر به نقشه نگاه کنید، متوجه تفاوت مرزهای حوزه آبریز با مرزهای استانی میشید. اما برای درک بهتر بذارید خود حوزه آبریز رو تعریف کنم. حوزه آبریز محدوده یا منطقه‌ای از زمینه که آب سطحی ناشی از بارش باران یا برف یا ذوب یخ توی نقطه واحد جمع میشه. حالا اون نقطه واحد میتونه تالا، دریاچه، دریا یا اقیانوس باشه. بر اساس همین تعریف ما 3 درجه حوزه آبریز تو کشورمون داریم. حوزه‌های آبریز درجه 1 که شامل 6 حوزه میشن، حوزه‌های آبریز درجه 2 که شامل 31 حوزه میشن و در نهایت حوزه‌های آبریز درجه 3 که شامل 609 حوزه میشن. البته صحبت ما تو این ویدیو در رابطه با حوزه آبریز درجه 1. توی این حوزه آبریز محدوده خلیج فارس و دریای عمان بیشترین سهم از بارش سالانه کشور رو داره و محدوده قرقم کمترین سهم. از طرف دیگه طی سالهای گذشته سعی شده از سمت حوزه‌های آبریز دیگه آب انتقال پیدا کنه به سمت حوزه آبریز فلات مرکزی که طرحی هم که راجعش صحبت کردیم نمونه ای از این روند. اما همونطور که تو ویدیوی قبلی هم گفتم، انتقال آب راه حل مناسبی نیست و باید به عنوان آخرین راه در نظر گرفته بشه، چرا که نه تنها سیستم محدوده مقصد رو وابسته میکنه، بلکه محدوده مبدا رو هم دچار بحران و کمبود آب میکنه و این روند در نهایت باعث تشدید بحران آب تو هر محدوده‌ای میشه. اگه به نکاتی که در رابطه با طرح انتقال آب دریای خزر
به فلات مرکزی تا به اینجا گفتیم توجه کرده باشید، متوجه میشید که با محدوده مقصدی مواجهیم که در حال حاضر برای شرب و صنعت خودش کمبود داره و در عین حال که میخواد این کمبود رو از طریق انتقال آب بین حوزه‌ای برطرف کنه، به دنبال توسعه صنعت و حتی صنایع سنگین و پتروشیمیه که به شدت هم آببر هستن، در حالی که این استان پتانسیل بارگذاری این دست صنایع رو نداره، اون هم به خاطر کمبود منابع. و اگر قرار باشه که با منابع قرضی این کار رو انجام بده، نه تنها 30 سال که بازه زمانی طرح هستش، بلکه تا ابد باید این روند انتقال آب صورت بگیره. در صورتی که باید به جای این طرح به دنبال بازچرخانی آب برای مصارف مختلف خودش باشه و راه‌حل‌های پایدارتر و سازگارتری برای رشد و توسعه اقتصادی پیش بگیره. تو ویدیوی بعدی که آخرین ویدیو از سری بحران آب، به بررسی اول پروژه ایران رو میپردازیم و سعی می‌کنیم راه‌حل‌های خودمون رو هم ارائه بدیم. و از شما دوستانی هم که مطالب ما رو دنبال می‌کنید، خواهش می‌کنم نظرات خودتون رو با ما در میون بذارید. و اگر راه حلی هم دارید، با ما در بخش کامنت‌ها به اشتراک بذارید. چون که همونطور که تو ویدیوی قبلی گفتم، این مسئله نیازمند یک راه حل جمعی.